سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیز. خب بریم سراغ یه دوره دیگه تو حوزه دیتا، دوره که خیلی وقت بود میخواستم ضبطش کنم و میخوایم در رابطه با مهندسی داده و بیگ دیتا صحبت کنیم. تو این دوره یه دوره مفصل طولانی و مباحث خیلی زیادی رو قراره کاور بکنیم. اول ببینیم که اصلا دیتا انجینیرینگ یعنی چی؟ دیگه اول کارمون میگه دیتا انجینیرینگ مهندسی داده فرایندیه که طراحی میشه و ساخته میشه یا یک سیستمیه که ساخته میشه برای جمع‌آوری، ذخیره، پاکسازی، تغییر شکل و تحویل دیتا یا داده به یک آنالیزور یا کسی که مسئول گزارش دادن و ساختن گزارشه و حالا ابزار ماشین لرنینگ و بعدم تصمیم گیری. ما یه پوزیشن شغلی داریم به نام دیتا آنالیست یا بیزینس دیتا آنالیست که الان براش دوره هم داریم ضبط میکنیم برای بیزینس دیتا آنالیست. اینا برای اینکه بخوام کارشون رو انجام بدن نیاز به دیتا دارن. یه استپ قبل‌ترش دوستان مهندسی داده این دیتا رو از سورس‌های مختلف گرفتن، ترتمیزش کردن، در اختیار این دوستان قرار دادن که باهاش کار بکنن. میگه که مهندسین دیتا کاری میکنن که دیتای خام، قابل اعتماد، سازماندهی شده، قابل دسترس و مفید باشه. یعنی باید این تغییرات رو اون دیتا بدن که این ویژگی ها رو داشته باشه. میگه به عنوان مثال توی یک فروشگاه آنلاین دیتا که قابل دسترسیه ایناست برای مهندس داده: ویزیت وبسایت، اکانت مشتری، سفارشات و حالا اطلاعات دیگه که دارید اینجا میبینید. میگه که معمولا این اطلاعات در جاهای مختلف و با فرمت‌های مختلف ذخیره میشه. مهندسین داده میان یه سیستمی رو درست میکنن که همه این دیتا ها رو یک جا جمع بکنن. حالا این یه مثالی زده کاری نداریم، ما راجع به اینو بعداً صحبت خواهیم کرد، پس رد میشیم ازش. مثلا یه تعریفی داشته باشیم از کاری که میخوایم انجام بدیم. اما بیگ دیتا چیه؟ میگه بیگ دیتا به دیتا ست اشاره داره که خیلی بزرگن و سریعن و پیچیده که ابزارهای دیتا پروسسینگ معمول متداول نمیتونن اونا رو به صورت کارآمد مدیریت بکنن. یعنی انقدر حجم دیتا سنگینه که تو با ابزار متداولی که الان دارش کار میکنیم نمیتونی اینا رو مدیریت بکنی، باید بریم سراغ یک تکنولوژی دیگه. میگه بیگ دیتا فقط این نیست که شما رکوردهای زیادی داشته باشید. یه نگرانی دیگه که داره اینه که چجوری به سرعت شما بتونید دیتا رو جنریت بکنید و در حقیقت من یه عذرخواهی بکنم بچه‌ها، یه کوچولو سرما خوردم، یهو صدا میره، یعنی نفسم بند بیاد مجبورم ویدیو رو پاس کنم. داشتم میگفتم بیگ دیتا فقط این نیست که شما رکوردهای زیاد داشته باشید. نگرانی دیگه‌اش چیه؟ اینه که شما چقدر سریع میتونید دیتا رو تولید بکنید و البته این نگرانی هم راجع به تنوع دیتا هم داره. مثلا سرچ های گوگل حجمش خیلی زیاده. شما بکن کل مردم دنیا سرچ هایی که انجام میدن، پست های سوشیال مدیا، ویدیوهاشون و چیزهای شبیه این که حجمش خیلی زیاده. ویژگی های بیگ دیتا اینه که بیگ دیتا میگه 5 تا وی داره. اولیش والیومه، حجمشه، طبیعتا خیلی زیاده. بعد ولاسیتیه، خب سرعت ساخت و پردازش دیتا. وریتیه، خب میگه که دیتاش امکان داره تو فرمت‌های مختلف وجود داشته باشه که حالا میبینید اینجا. وراسیتیه، یعنی کیفیت و قابل اطمینان بودن دیتا. و ولیو، چقدر اون اطلاعات بر اون سازمان مفیده. پس این 5 تا وی مهمه توی بحث بیگ دیتا. از بقیه‌اش میگذاریم چون قرار بعداً در ادامه دوره‌مون مفصل راجع بهش صحبت کنیم. بریم یه ذره سرفصل دوره رو بهتون بگم چی هست و
یه کوچولو آشنا بشیم. توی فصل اول من اینجا می‌نویسم در حد یه مقدمه و آشنایی خواهیم داشت. توی فصل دوم راجع به لینوکس یه مقدار صحبت خواهیم کرد، چون نیازه شما لینوکس رو بلد باشید برای اینکه بتونید، و یه مقدار حالا یه کوچولو هم پایتون در حد یه جلسه شاید اصلا نگم، چون خیلی ساده است اون چیزی که برای پایتون نیاز داریم تقریبا همتون میتونم بلدید. بعد تو فصل سوم راجع به داده های توزیع شده و پایگاه داده صحبت میکنیم. فصل چهارم میریم سراغ SQL، یعنی بهتر بگم داده هایی که بر مبنای SQL هستن. حالا SQL رو این بر میندازه بینش. توی فصل پنجم میریم سراغ نان SQL، یا نو SQL. بعد اینجا کم کم وارد بحث بیگ دیتا میشیم. توی فصل ششم میریم سراغ هادوپ یا هدوپ، حالا تلفظ مختلف ازش من شنیدم. بعد تو فصل هفتم میریم سراغ اسپارک. بعد تو فصل هشتم میریم راجع به کوبرنیتس صحبت میکنیم که بحث کارسازی فرآینداست. بعد به همین این کل چیزی که ما قرار راجعش صحبت بکنیم، راجع به این 8 فصل میخوایم صحبت بکنیم. خب بریم شروع بکنیم. همین جلسه یه ذره مقدمه رو بگم، سریع هم ازش رد بشیم بریم سراغ بحث لینوکس. خب برگردم این بالا، این چیزایی که رد کردم و یه کوچولو راجعش صحبت کنیم و بعد بریم سراغ فصل دوممون بحث لینوکس رو شروع بکنیم. خب داشتیم میگفتیم که دیتا مهندسین داده چیکار میکنن، که اینجا مراحلش رو داره نشون میده. مرحله اول بحث جمع‌آوری دیتا از منابع مختلفه، مثل دیتابیس ها، وبسایت ها، اپلیکیشن ها، API ها و حالا سنسورها، سوشال مدیا و بقیه موارد. بعد بحث ذخیره کردن این دیتا است به صورت کاملا امن و کارآمد. یکیش بحث ریلیشنال دیتابیس هاست، اون جداول متداولی که خیلیتون باش کار کردید مثل جداول SQL، که جایی که شما دیتای ساختاری یافته دارید ازش استفاده میکنید، مثلا MySQL، PostgreSQL، مایکروسافت SQL سرور و اوراکل. یه دیتا ویرهاوس داریم که بیشتر برای بحث آنالیز و گزارش ساختن گزارش استفاده میشه، یعنی یه پردازشی رو اون دیتا خام انجام شده بعد اومده توی دیتا ذخیره شده، مثلا اسنوفلیک، گوگل بیگکوئری، آمازون ردشیفت و اژور. یه دیتا لیک یا دریاچه داده هم داریم. زمانی که میخواید حجم زیادی دیتا خام رو ذخیره بکنید، شامل دیتا استراکچر یافته یعنی سازمان یافته و سازمان نیافته، مثل آمازون S3، اژور دیتا لیک استوریج و گوگل کلاود استوریج. اینا مباحث مربوط به BI هستن بچه‌ها، بیزنس اینتلیجنس یه دوره دیگه هست، یعنی مربوط به این دوره نمیشه. مرحله سوم اینه که شما دیتا رو پاکسازی بکنید، یعنی دیتا معمولا کلی
قسمت‌های کرکسیف داره، مشکلات داره، باید اینا ترتمیز بشه. مثلا بحث میسینگ ولیو ها باید حل و فصل بشه. اونا که دابلیکیت هستن درست، اونا که غلطن، فرمت های مختلف امکان داره داشته باشن، تایپینگشون مشکل داشته باشه و در حقیقت اون واحدشون مشکل داشته باشه. مثلا تو این مثال سن نباید منفی باشه یا نباید امتی باشه. مثلا تهران اینجا تیش کوچیکه، اینا همه بزرگن. اینا چیزایی که باید درست بشه. مبحث بعدی بحث ترانسفورم کردن دیتا که در واقع شما اون ظاهر یا فرمت دیتا رو عوض میکنید برای که راحت‌تر بشه باش کار کرد. مثلا یه دیتایی داریم که یه پرایس داریم، یه کوانتیتی. مهندس داده میتونه یه فیلد جدید اضافه کنه، اسمش رو بذاره توتال پرایس، اینو ضرب در این کنه. این انگار یه ترانسفورم، یه تغییر شکلی رو دیتا داده. روش دیگه هم داره، مثلا شما تیبل ها رو با هم ترکیب کنید، دیتا تایپشون رو عوض کنید، کارنسی ها رو تغییر بدید. بعد این کاری که الان اینجا کردیم در واقع کلکیولیتد کالمه، یه ستون جدیدی که بر مبنای ستون‌های دیگه ساخته میشه. گروه کردن رکوردها با هم دیگه و استاندارد کردن دیتا ها و کاتگوری کار کردن، یعنی گروه بندی کردنشون. حالا این مثالش رو در آینده خواهیم دید. بعد مرحله بعد این که شما یک دیتا پایپلاین درست بکنید که این فراینده اتومات بشه، قرار نیست دستی انجام بشه، که در حقیقت میاد دیتا رو از مبدا میرسونه به مقصد. اگزمپلش رو نگاه کنید. یه دیتابیس آنلاین دارید، خب هر شب دیتا رو ازش اکسترکت میکنید، استخراج میکنید، مقادیر اینولید و داپلیکیت رو حذف میکنید، درآمد روزانه رو محاسبه میکنید، بعد میبرید اون درآمدی که محاسبه کردید رو توی دیتا ویرهاوس ذخیره میکنید. گفتم بهتون دیتا ویرهاوس، دیتا به صورت محاسبه شده ذخیره میشه، نه دیتا خام. و نتایج میاد روی داشبوردی نمایش داده میشه. ما دو تا اصطلاح داریم، ETL و ELT. ETL یعنی Extract Transform Load، یعنی شما یه دیتا رو استخراج کنید، تغییر شکلش بدید، بعد ذخیرش بکنید. خب ELT یه کوچولو فرق داره، یه فرآیند دیگه است، یه مدل دیگه است. میگه ما دیتا رو استخراج میکنیم، همون جوری که هست بدون که دست بهش بزنیم میاریم ذخیره میکنیم، بعد روش ترانسفورم انجام میدیم. حالا فرقشون چیه ELT و ETL؟ ببینید توی ETL شما قبل از اینکه دیتا رو بخواید بیارید تو دیتا ذخیره کنید، میاد اون دیتای مفید رو استخراج میکنید، ترتمیزش میکنید، بعد ذخیره میکنید. خب اما توی ELT دیتا همون جوری که هست ذخیره میشه، بعدا بر حسب نیاز میاد روش یه سری تغییرات داده میشه. یعنی چیزی رو شما میس نمی‌کنید تو دیتابیستون، عیناً میاری ذخیره میکنید. خب بریم راجع به بیگ دیتا صحبت کنیم. اینا رو که گفتم، مثلا فرض کن یه دونه پلتفرم ویدیو استریمینگ دارید، مثلا نتفلیکس، مثلا تو ایران مثلا مثل فیلیمو. چه دیتایی هر روز داره جنریت میشه؟ اطلاعات واچ ویدیوها، چه ویدیوهای چقدر واچ شده، سوابق سرچ. اینکه شما یه ویدیو رو پاز کردی دوباره پلی کردی خیلی مهمه. مثلا شما توی ویودی ها مثل نتفلیکس وقتی یه ویدیو یه فیلمی رو نگاه میکنه تا وسط ها، مثلا یه فردا برمیگردید، نمیره از اول پلی کنه، از همونجا پلی میکنه. مدت تماشای شما، دیوایسی که باهاش فیلم دیدید،
لوکیشن یوزر شما کجاست. حالا نتفلیکس تو بود کل دنیا تصور کنید، مثلا پلتفرم داخلی مثلا مثل فیلمو صرفا در حد مثلا که شما تو کدوم شهر هستید، چه امتیازی به اون فیلم یا سریال دادید، وضعیت اینترنتتون. حالا شاید لزوما همه اینا تو همه پلتفرم‌ها ذخیره نشه، ولی عمده‌اش ذخیره میشه. حالا به چه دردی میخوره تو حوزه بیگ دیتا؟ مثلا میتونن ازش استفاده کنن به شما ویدیو ریکامند کنن که تو همه جای دیدید، یوتیوب داره، اینستاگرام داره، نتفلیکس داره. محتوایی که محبوبن رو دیتکت میکنید، اینا رو میذارید جلو چش همه، میگید اینا رو همه دارن میبینن، احتمالاً بقیه هم دوست دارن. میتونید دیتکت بکنید که این یوزری که احتمال داره سابسکریپشن یا اکانتش رو کنسل کنن. افزایش کیفیت استریم، تشخیص مشکلات فنی، خیلی نکته مهمیه. بر مبنای دیتا ها تشخیص میدید که محتوای بعدیتون چی باشه، چی دوست دارن مردم و حالا چیز دیگه. اما ارتباط بین مهندسی داده و بیگ دیتا چیه؟ میگیم مهندسی دیتا تخصص و فرایند ساخت سیستم های مبتنی بر دیتا. بیگ دیتا در حقیقت دیتا با دیتا خیلی بزرگ کار میکنه و سرعت بالا و پیچیدگی بالا. پس مهندسین داده زیر ساخت داده رو فراهم میکنن. بیگ دیتا میره رو بحث دیتای سنگین. حالا مهندسی داده امکان داره هم با اسمال دیتا کار بکنه، هم با بیگ دیتا امکان داره با هر دوتاش کار بکنه. فقط میگه که تو حوزه بیگ دیتا ابزارهای مهندسی خیلی خاصتری مورد نیازه به نسبت اسمال دیتا. خب بریم یه ذره راجع به تکنولوژیایی که توی بحث بیگ دیتا داریم که الان اسمشون رو همین چند دقیقه پیش من توی بحث سرفصل رو گفتم. یکی داریم آپاچی هادوپ داریم یا هدوپ. یه هدوپ استور میکنه و پروسس میکنه دیتاهای خیلی بزرگ رو روی چند تا کامپیوتر مختلف. پس هدوپ وظیفه ذخیره سازی و پردازش دیتاهای سنگین روی چند تا سیستم در عهده داره. میگه به جای که شما یک سیستم قوی استفاده بکنید، میتونید با استفاده از هدوپ اینو بیاد روی چند تا سیستم تقسیم بکنید. یا آپاچی اسپارک داریم برای پردازش سریع و توزیع یافته یه دیتا استفاده میشه. پس اینجا بحث سرعت وجود داره. میگه برای اینجور کارم استفاده میشه، ترانسفورم کردن دیتا، ماشین لرنینگ، بعد مثلا استریمینگ کردن دیتا و چیزای دیگه. اینم نمونه کدشو که دارید میبینید، حالا بعدا بهش میرسیم. ما مثلا بلش کنید. یه آپاچی کافکا هم داریم که موضوع دوره ما نیست. خب معمولا برای پردازش دیتاهای ریل تایم استفاده میشه. مثل نمونه‌ای که دارید اینجا میبینید. یه دیتا ویرهاوس داریم، باز موضوع این دوره‌مونش گفتم برای دوره بی آی این دیتا ویرهاوس. چه دیتایی داخل دیتا ویرهاوس داخل میشه؟ دیتایی که تمیز شده، ارگانایز شده برای چه کاری؟ برای بحث‌های بیزینسی، تحلیل‌های بیزینسی. گفتم تو دیتا ویرهاوس دیتا یه مرحله از دیتای خام جلوتره. یه دیتا لیک داریم که دقیقاً دیتای خام با همون فرمت اورجینالش داخلش ذخیره میشه. فایل CSV، جیسون، ایمیج ها، ویدیو و همه چی این همون فرمت ذخیره میشه توی دیتا لیک. یه دریاچه‌ای که توش هر چیزی میتونه وجود داشته باشه. خب به نظر همین مقدمه کافیه. بریم بیا به ادامهش باشه جلسه بعد که میشه لینوکس. فعلا خداحافظ.